خانم زرا سلام، خوبی؟ امروز چه برف شدیدی زده. وای خاموش آبی ها. وای چقدر برف. حاضر یا پتویی چیزی لازم داری به من بگو. نه پتو هسته دو تا هستی یه چیزی آریان بشن لباس، کفش، دستکش. حالا نگاه کن چقدر برف میباره. خیلی سخته. حالا همه چه خوابه؟ بهتره، خوبه. چون سرما واقعا سرما رو بچشه خیلی سخته براش خانم زرا. نه الان یک تشریعی برم اون نزدیک صادر داخل صادر گرمه. از صبح تا حالا برف میباره، یعنی واقعا برف زیبایی هم هست. باید غار رو تشمیل کنی، حداقل یه سرپناهی داشته باشیم. آها خوب کار کرد. یعنی آقا میلاد خب آدم خطرناکی و باران تهدید کرد. گفت واقعا چه میلاد قصد کشتن برون داشت. من رفتم دیروز رفتم چلانتری خانم زرا. رفتم چلانتری چرا پیگیر پرونده نشد. گفت امروز نیرو برای شما میفرستم. باش گفتم امروز نیرو لازم داریم. و نه آقا واقعا چون ما نیرو کم داشتیم. نه آقا امپراتور تا هر وقت میداد یا باید و دوست خب من سعی میداد نگوش چه زنگ زدی یا پیلیس باید و دو زنگ زدی. خب باش کشن خاموش آقا امپراتور باید گفتم هر وقت میداد من و دو میخواب بگوی چش الان مثلا تو مبایره دروری زدو میلاد چش ایگون زنگ پیلیسی زمان اتوری میلاد یه فراری که میاد باش. آتیشان چه خاموش شد. ولی من رفتم داخل چلانتری گفتن یه زحمتی که شما انجام ندی، رفتن شکایت میلاد رو انجام دادن که هر روز مزاحم تو میشه. و خانم زرا خودی واقعا سخت آتیش روشن کردن در این بارش برف و برف آتش خاموش
حداقل در چادر رو ببند 4 یامر یخ نزنی. الان با صادره بزرگه یه طور ایتوری این بود بعد نقضه خب باشه. الان خب بعد نقضه الان دیگه بعد نقضه درسته. خب منم با پلیس سماهن کردم که با آدرس اینجا رو دادم چه پیگیری کنه چه میره از اذیت نکنه. من دیروز خیلی سخت تو بارش برف اینده میلاد زیمان بدبختی الانم هر روز زنگ زد. بله خانم زارا دیگه بس بازار زارا خیلی سخت ولی برف من چون نبارید. الان حداقل تلاش کن چه غار تکمیل کنیم. غار بسینم اکرام پلاستیک بنامسش حداقل ایزو میتونه از سر بود. باشه من پلاستیک هر چیزی از مغازه لازم داریم من ایسونم سید ولی آن یادم رفت دستشم بخرم برات. نه قول دادم گفتم هم موقع کار یا دستش یا چیزی میخواد. باشه فردا. سردین خب خیلی سردی یه چویدن سرده بینه دستمون یخ زدیم میه با غار بسینیم. الان میخواد چیکار کنی؟ یه خورده همه او رو دارم باید برم انت آری همه خوبی تا این زغاده بون صدا شو داخل باشه تا برا همه دیدم آوری کنیم. ها سیشه
روزش اومد دیدم بگم تونم ایرنا بود. آها. براش سیشو هم باید ایزان دو آوری کنید خیلی سردران نزیشه میاد تا دوباره صبح بود دوباره صبح رنگ دیگه میگیره بله باید ما خیلی چه آقیامه بخوی یه رمز میکنم درست خود آنها بردش دست بشم آب سرد آب یخ منه با دستات زر داره با جنگ کنم وقتی بکنم بکنم چطور بردش
چه آب سرده اصلا کنم. سارا خانم با وکیلم صحبت کنی، یه سری به وکیل بزنیم. این رازو پرونده چی شد اصلا؟ نه زنجی زد نه خبری. بخوام زنگ تو بزنم. مروش رفتن پیش میدادن با من. درسته. بخوام زنگ بزنم. یا زنگ نزد. خب بله شاید اصلا کلان گرفتار چی باشه چه زنگ نزده. با یه سری بهش بزنی، یه سری به دفترش. نظام دیگه خوش دارن او بالا بشه. چه می‌بینم؟ درست. اینو بگیر این کنم. وقتی دایی سی باکو. آها درست. لقد با سار یا عمر یا کلاه چیز درست کن چون سر نباشه. این که در بافی من اینجورون تر میبرنش. دستوری من اینجورون تر میبرنش که در. تاش دوباره خاموش شد. نمیاد تر رو بینه بازم به
یه بس آقا خواهیم نزن کنم بستم در چادر رو بند چهاریامه رو یخ نزنه واقعا. نه ایطوری بهتره این بخارتش را داخل صادر خانم زهرا من داخل چراغ شکایت میداد انجام دام. آدرس همین میکنم اجدام. خدا نظر تو بخاطر چه برف زیر نومنه شاید بخاطر سنما بدی اینه خب باید تفریشای شما عمل کنی اونو آدرس دقیق داشت وقتی برف بزنه زادم شد برف توش باشه ماشین دیگه تردد نمیکنه. شاید آدرس اشتباهی رفته بود آدرس تنیز داشت آقای پراتو بله من آدرس رو اما آدرس چی به چیل دادم هم به کلانتری هم دادم. اما ادبایی کنه هم دام بررسی کنه صورت زده سکنه بگم زیران ختم میلاد خب باید زده کنین چه دیگه میرا مزاحمتون نشه درد سر باید میرا رو زندونی کنن. یا ببینید چه اومن انا نه مرد خون مجبور خون برانچی دام تریش کرد باش جای موبیلی اما دقیقی دست دیده هم بشون
میلا خانم زرا چند تاشو بوف چمنه و فروش رفتن خو الان استقام مغازه نداریم وش بکن دیگه که لبتی خیلی تا بوافی باشه باش صحبتی کنم اگه ها در قبل از ما حرف چه مزیدی تا با ما تماس نگرفته نیستم گشت کن صدا خواست بریم فقط مواظب بود سرمان نخره خانم زهرا خیلی سخته آقای پرادار بنا به این هیز آمدیم دیگه شو تشرکنو یعنی اینو متازقه لبون یعنی اینو داخل صادر باش البته چند سر ما خیدمش دیگه بهتره بود یه چه من فکر فقط به خاطر این سرما خده با بریم بیمارستان و دان تا سر آرامش کنم مانیو بیاره روی خورده شیر بخواه گفتم خورده شیر برمیجه بخواه باش الله سلام سلام خوبی؟ خسته نباشی. سلام زهرا خالیدی تو؟ بدی خوبی نه تو خوبه؟ سلام بود نه فرما سرتون منی چادر منی بیامون دیگه کنیم زندگی مهمی تو پدرم تو سن ما دوش یه قوم شکایت در مورد شکایت پرونده قبلیت یا پرونده قدیمی و اینو ما گفتم نه پرونده جدیدی تشکیل بدیم سی صورت جلسه بنویسیم سید این زمان تو چی بی اینو ما هرچی هم پرونده رفتیم نمیش واقعا چی بجریمش جناب سرمان نبیرش اصلا من شکایت کردم من همین شکایت آقا بیچه اومد بی شکایت چی بیان اومد در مورد اون پرونده پرسم شده ما هم پراتر میخوام اش گفتم برای شکایت کن خوام بیا بچه دست من نترسونده ده اومد ما پرونده قدیمی و بیو پرونده هرچی رفتیم دم توش نیدیمش نترسیم بجریمش اصلا نبیرش گاه او بی رزر زمین دو شما سراغ پرونده ما باید یه پرونده جدید تشکیل بدیم سی صورت جلسه بنویسیم فرما داخل تا دست در نکنه ما هم برفیزه و زاله نخوبی و یه خد شلشیدی و بگیم اینو هم دیر اومدیم نظام توی باید بعد شکایت نه ما وظیفه مونه که ما باید کار مردم برسیمشون نه گفتم یه صورت جلسه بنویسیم سی که پرونده جدید تشکیل بدیم سید فرما داخل تا دست در من راحت می خود جرم و بوس رم داخله حالا جریان تو چه نصر چی بیرین والا زریانی ما زندگیمو اوله بر خوب پیش بره با هم خوب بیریم یه موضوعی ما زندگیمو پیش اومد یه اومد رو زنده بمیسته نه زنده بمیسته من گون طور نیسته هم احترام با خود هم احترام با زنده بمیم احترام زندگی کنم تو بهش گفتی؟ ها. خب زنده بمیش با هم نستا
که باید بسنه بریم بتسيتنا ها خب میداد بسنه به میسته و منو به تو چه بده چردم سر من اومد شکایت کردم از با کمک پلیس هم تریسم بسنه وش بسنم خب یه آقای اسمش مردی به هم کمکون چه چه بسنه وش است همکارمونه درست اوستا هم ده مثل زیان میتوری پیش رفت الان یا من شکایت کردم طلاق نوشتم طلاق توافقی نوشتم مریم شکایت کردم مریم شکایت هر چی کنم مریم پرداخت میکنه یا باید بس نبرم یا هم مریم پرداخت میکنه طبق قانون خواهم بس باید تا 7 ساله‌ای تی مادریش درست میخوام وش گفتم گون دوست داری هفته یه بار دو بار بیو بس تا بوینو بره ولی من بس نیرمت خب قبول میکنی یا بسش هم بینی مثلا به اونه بسه یا مزاحمتی بود مزاحمی بود که ته چیز نی آقا اپراتور من ازیتی کنی خوش کنی میخوام یه تازه خواستگاری اومد رسیم دیگه چه حق نروستی کنی باش میرتی گو ها اگه تو حق داشتی رفت زندگی میسری من حق نه دوباره زندگی کنی دیگه نه باید دوباره اون روز نومتت نه که باید صحبت کنم نه دوش اومد یه امپراتورون خطه خوش زنگ بزنه خواهم فراری کنی باید به دو زنگ بزنی مشکل ناره یه پرونده تشکیلی دون سیش اجاره میارمش خم کارتونو درست کنم دست در نکنی هر وقت اومیده زنگ بزنه ما تا ما بیاییم باشه هر وقت اومد باشه ها زنگ بزن نه به دلش جرم اول بجرش باش صحبت که جرم صحبت باش بو برش داخل چوی برسیش تعارفش کن به دلش زنگ مزن اپراتور بیا بیرون بره او طرف یه زنگ بزنه تا مخ ما برسونم بیرون اگر به دلش زنگ زدی فراری کنی را بازن تا بجرمش آقای اپراتور به دوز مثلا زنگ بزنه ها به دوز باید زنگ بزنی جرم صحبت بذاری نه ای که حرفش بزنی بگی برا فلان بیشونش کرد بنم دستش اینو باش صحبت کن زنگ به دوز بزنی ما تا اون بیام بجرمش خب میام سیشی کن دست دایده نیروی آرون خیلی میام بجرمش هم بدبخت الان نیست سرما الان یه زیر من تا بالا است شورچیلیو ببینیم اینو تا من میرم دستی که مجبور اون پیلسی داشتن که من روستا خونه چای کنم از زاری دم بالا و نه ان شاء الله درستی بود ان شاء الله درستی کنم ولی با صحبت کنی مجر قول چی کاری چه خود گفتی چیزی قول چند بومش زندون تا میره تا درار بده ها دقیقاً میریم پرداخت کنی تو یک سال درست چی کنم مدا تو برو داخل بشی سردت من راحت اومد صورت لستن تا بنیسم نه سران دخل تمام شرایط زندگی من ایبینی پای چه طلبستونه در و منی رو با حدود یه دست مایش دو درم بسم وده بابت کورنی بسان داخل متعطل خویه منتظر سرمای خری دی منظوم هیزم تید منتظر الان اینو زغال بون باید داخل دی خروجی نه ان شاء الله قسم خد درست کنم زید و سخت والا با شرایط منی کو و اینو من تهسم بیام بالا چیه مردم خیلی سخت تن میره خطینا و اینو زندگی کنی چی وسیله آریده چی خرزیده الان زنم و ای آقای اپراتوری دست یاد در نکنی این خرز خلاطه بسی اخی من رنگ کارجاری بسی یا بچی انجرفتم این به خاطر مریم خب هم تا من گزنگ زنم تا بینین سیک سی مریم؟ به چی جرفتی؟ طلاق توافقی انجام دادم آقای بچی توافقی انجامش داد تو میوه گفتی خام توافقی یعنی چه میوه نخیر دوباره آقای مو بچی لنگو دوباره اون پاسگاه شکایت کن سی میوه؟ بگیم میوه میخوام میوه پرداخت میشه نه نصف میوه تخی یا میوه کامل خیسی دیگه بچی لازینه زیاده تو با یالی که من ساده زندگی کنی اینو میخورده چهار چردم میخورده عمه دو نفر برین حکمت میچردن ان نصفش بود شد یعنی نصفش آقای چقدر به چیله بهتون سی 100 میلیون سگی 120 میلیون 20 میلیونش به خاطر این بسه هیچ است هم دستش در نکنم به خاطر بسه 20 شهید خوبه چیله به چیل خوبیه خوبه اصلا میرات وضعش خوبه چه بهتره میره تبرینو والا هم وضع سی نداریم پا میرات چندیه میریه من هم 300 میلیونی بود حالا و خواست خمم بیدیه ایسته چه بود تداوسی نده پوش خواهد میریه من نده یعنی گفت میره تمیز نارا؟ هیچ نه آقا یه ماشینی تینا دار یه ماشی داره؟
یه ماشی هم چندی برنی 150 میلیون اینده چه کوری در خواه عجب بدبختی حالا جناب سروان تو نیتیسی برای تیش باش تو زندگی کنی نه ایر وای بچه سردشو گناه باش داره گفتم گم هیچ کار نه تمام تیز زندگی کنم خواه یا اونه هم نزوستی چه دقل بچه خوش سردش نو بون یا فقط ایگه خود میو بام کافری بعد رحمتیه خیلی کافری حداقل یه اونه چرای بشرد سی تلا هم توزینه اولیش نبیری حالا جناب سروان یه کاری بکن که میلاد زود دستگیر کنین من خواهی ساختسازی انجام برم شکایت بنویسیم ابلاغ رایی کنیم سیش اگر خش تعویض لا اومه خب ما یونی میشته تو مشکل تو نلیکنیم و اگر نومتمون درخواست دمیش نومه ما وظیفمونه چه دستگیرش کنیم بیاریمش فقط من به خاطر که ولی سر میخوام پرونده قبلیتون اصلا نریمیش هر چه رفتیم اونشون اینو نریمیش یه فراوری فقط اصلا نون ستوری یا ایرو حالا باید یه نقشه اگر حالا ما درخواست شیدیم اگر اومه اگر نومه به نظر خودم چی نیا اگر بخواست بیم بره خب قبل نیمه چه دنبالش دم صبح حالا یه نقشه ریزیم باهاش بچشونی بیاریمش بیا یا میرو جرم صحبت بذارش پذیرایی اشک تسوی بریسیش خب باید صحبت کن تمیز نه هیچ حرفش بزنین تا اپراتور بیا بیرون تام زنجمو بزن تا من بیایم باشه حتما به دستا نیروی آروم که میره بجریمش چون چه ده اجر از زیر رد بدل زنگ زدین ده نمیبینیم شنجو کارمون خرابی بود و میخواستم ساختسازی انجام برم سیش گوه میلادی ترسان شاید بیا هنوز ساختمون خراب کنیم به ساختمون سیش ما فقط شکایت کردیم که میلاد زود مثلا دستگیر کنین پرونده پیگیری کنین سامسی تو مدبرم باش 14 دست جامم نخود تا بشینیم ده بفرما داخل نه دست در نکنه ما باید برم تاریخ تشکیل پرونده 12 درسته؟ موضوع جرم آزار آزار اذیت بیشتر به خاطر آزار اذیت خیلی آزار اذیت می‌کنه و درخواست برای میل درسته؟ بله خب شاچی زرای بله اسم فامیل زرا خالدی ها بله تشچی هم میلاد اسمش درسته؟ میلا حسین میلاد حسین پورا فراش ما بفرمایید داخل ما در این معمولیت نباید چیزی خلاچین رو استفاده کنیم داستان نایه دردگان شعبه یکی لیسانسی که کار تنظیح انجام دیگه زریان نسید گفتم بدون آفران مخوام بدونم الان فقط دیکای شاید گفتم یه نقشه بریزین هر وقت اومد شماره من امپراتور چه داره یا به اومد من این دامشن فقط زنجمو بزنین چشم با دست تا این بیایم من درخواست داشیدم اول درخواست داشیدم اگر اومد ما اول وظیفه‌مون اینه که درخواستش بدیم بیاییم درخواست دیم اگر اومد خب کارتونه دیگه اومد باید بجریمش باشه دست در نکنید ان شاء الله الان کارتم درستی میشه نه ما وظیفه‌مونه به نوشتم موضوع جرم نوشتم آزار اذیتی کنی یا اذیتی کنی و درخواست برای مریت که مریت تاش بسونی اینو در حال یه امضا هم بزن سیمون که ما هم پیجیر شو بونده بفرمایید یه امضایی پایین بزن که ما امضا تا هم داشته بودیم این شرایط هم قوانین هم نوشتمه باشه دست در نکنم پرونده قبلیت من اگه اشتباه چی هم بی چه زیر این بنویسی دست در نکنید ناصر رحمتی خانم در آمده شو بی ما بریم کار مبرسی معمولیت دارم بازم خداحافظ باشه سلامت دست ولی در همون توی چت گفتم اگر اومد ما اومد درخواست داشیدم اگر اومد چیز اومد همون کاری چتون گفتم انجام برید
باش نروی لیش صحبت کنی یا دست کتوش کنی سیش نه ایشونی شاه یه خورده مهربونی باید صحبت کنی و ما بچرنیش او خداحافظ سلام سلامت جناب سلام بخشین باش زنا باشی خانم زهرا الان جناب سلمان اومد دیگه این شکایت دیگه پرونده قبلی که باطل شد باید پرونده دادیدیم شروع کرد که دیگه هم باید انشاءالله میلاد زودی زندونی کنیم که دیگه الان ساختازی انجام برانسید خیلی از سرد خانم زهرا یعنی یخ چکر خوردن الان خیلی درست کنیم بخریم آقای پراتو بله خانم زهرا حتما یه خورده آب داخلمون بیسیتگل چی بردی؟ ها باش دست در نکنی من میتونه ازیدی نه سزتی خانم زهرا من واقعا با بهت کمک کنم آرامه یخچه آب بکشانزش کاش میلاد دستگیر کنین تا حداقل مریم نه پرداخت کنی خانم زهرا دیگه انشاءالله دیگه جناب سلمان چه گفت باید با مهربونی باش دفعه بعد اومه من سعی کنم که دور از دست از میلاد به ها چرا وقتی تو که زنگ میلاد بزنم؟ دیره نه آقای پراتور زنگ نزد پلیز باش هیز اومده چی الان داخل صادر خیلی جمعی بوشه آره دیگه الان برن او رو تشتر کنن تازه قلبون دوباره بیان به خاطر آریامه چه یخ نزنه ما فقط به خاطر آریامه رو خدا بکشم توی بسه استوا اگر یعنی مریض شد دیگه خانم زهرا از داخل ششم کلیه ها چه بید میلاد زنده مو آریامه مزه خراب چه میلاد اصلا کلا انجا زندگی حق شما رو نابود کرد آریامه نبی طوری زندگی کن آقای پراد الان من با سام آغازی صحبت میکنم که اگر مثلا کلاهی دستچشی بهش بگم باشد نه دستش نونم بکن آقای پراد فقط کلاه ها باشه کلاه با همین لیفای همومی هم صحبت کنم آره باشه دست ریره ایترم با چشم غیر از آب دیگه برای فردا چیزی نمیخوای خانم زهرا نه دست در نکن خب باشه یعنی هر وسیله‌ای پوشاچی نه پوشال چه حسی آریامه قطره سیه بیسکویت مادری خب یا آب میوه یا شیر موزه چه آریامه رو بخری باشه
برم واسه قاری هم چه این پلاستیک بخرم یا روز چادر. حالا باید سوپ بیارم. خب باش. نه من فقط میخواستم چون چادر خیس نشه این پلاستیک بنازین روش چه حداقل جمع‌تر بود موقع بارش برف بارون. وریسم و داره تشویر کنم. این دونو با دردم آقای پراتور بره خونه داره حتی رسی صبح دارو خونه یه بس قرص نوافه یا جدو بهم قرص درد خاطر دندون درد خب باش. خیلی درد کن باش با خود بیا دست در نکنی من خواهشی کنم. انشالله چه میلا زندونی بشه که من دیگه از اذیت کردن راحت بشی من خیلی خوبه. بینیم امید خراب بینیم سیا ما چه امید موزه خراب باش. چند بریسم یه دو یوزدان خوب کنم بیاین سری درست کنم آنچه خیلی سردابره بله دیگه فصل زمستون دیگه کلا سرده خیلی خیسه